پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده بچه در سن 7 سالگی به نماز تشویق کن، در سن 10 سالگی اگر نماز نخون کتکش بزن و در سن 10 سالگی خوابگاه 2 تا پسرت و 2 تا دخترت جدا بکن، کنار هم نخوابن، روی یک دوشک، روی یک رخت خواب، روی یک تخت، زیر یک لحاف، زیر یک پتو، زیر یک چادر. 2 تا پسرت وقتی به سن 10 رسیدن، یکی 9 یکی 10 یکی 10 یکی 11، 2 تا پسرت حق ندارن روز یک دوشک بخوابن. پیامبر گفته خوابگاهشون رو جدا بکن تو سن 10 سالگی. در سن 7 سالگی تشویق به نماز، در سن 10 سالگی اگه نخوندن کتکشون بزن و محل خوابشون جدا بکن. چون شب بچه وسوسه میشه و حتی تاکید شده به پدر و مادر که گاه وقتی شب 1-2 ساعتی خوابید بیدار بشه، بره نگاه بکنه که پسرش و دخترش و پسرش و پسرش که جدا خوابیده بودن کجا خوابیدن، دستش کجاست، پاش کجاست. خیلی وقتا شب میخوابید دیگه بلند نمیشید. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند وقتی میری به فراش خوابت، خواب برادر مرگه، این دعا رو بخون: بسمک اللهم اموت و احیا، به نام تو ای پروردگار میمیرم و زنده میشم. تأکید شده که 2 تا برادر وقتی سنشون 10 سال رسید کنار هم نخوابن، روی یک تخت، زیر یک چادر شد، زیر یک پتو. تا چه برسه؟ متشکرم پسرم. تا چه برسه؟ پسر 10 ساله و دختر 10 ساله 9 ساله، یعنی برادر و خواهر. این دیگه خطرناکتره. پیامبر 1430 سال پیش گفته، اون موقعی که فضای مجازی نبوده، اینترنت نبوده، این موبایلا نبوده. بعضی فکر میکنن که بعضی پدرها به بچه هاشون یا مرد به زنش میگه زن در رو قفل کردید، در حیاتم قفل زدید، پنجره ها همه بستید، طوری محکم کاری میکنه، دوربینم گذاشته، حفاظم زده که دزد نیاد داخل. دزد زیر پتوست. از کجا آمده؟ دزد آمده زیر پتو. همه دزدا جیببر نیستن، همه دزدا دنبال گاف صندوق تو نیستن که جواهرات تو پولت بدزدن. دزد رفته زیر پتو، تو خوابی زیر پتوی بچه‌هات، اونجا اخلاقش داره میدزده، ایمانش زیر پتو داره میدزده. چرا خاموش کرده، پتو کشیده رو سرش، موبایلش روشن کرده داره فیلم نگاه میکنه. چه فیلمی خدا میدونه. خروپه پدر و مادر در آمده، میخواد برای نماز صبح بیدار بشه، ساعت هم کوک کرده. زیر پتو چه خبره اونجا؟ پیامبر 1430 سال پیش این هشدار رو داده، در سن 10 سالگی بچه ها خوابگاهشون رو جدا بکن. حتی اگر جدا خوابیدن، تو 2 تا اتاق خوابیدن، وقتی شب بلند میشی 2 چیز به تو فشار میاره. یا تشنه میشی تو شب، میری سر یخچال آب سر کن آب بخورید، شده که نصف شب تشنه بشید، آتش تو رو بیدار بکنه. بله. یا اینکه دستشویی، معذرت میخوام، به تو فشار میاره، نصف شب بلند میشی میری دستشویی. و حالت سوم که بهترین حالته، این که ساعت رو گذاشتید که برای نماز شب بلند بشی، این یک توفیقه. ولی اون 2 تا طبیعیه، هر انسانی شب بیدار میشه. میگه اگه شب بیدار شدید یه سری به اتاق بچه هات بزن که نگاه کن ساعت 11 شب که درست خوابیده بودن الان ساعت 2 شبه، برو نگاه کن بچه ها کجان. یه وقتی بچه ها تو شب راه میرن، بعضی بچه ها شب راه میرن جای دیگه خوابیدن، 2 ساعت از شب گذشته بلند میشن، میره چه کنار خواهرش میخوابه، دستش هم آورده دور گردن خواهرش، اینطوری خوابیدن. اگر 1430 سال پیش گفته خوابگاه 2 تا بچه 10 ساله جدا بکن، پس امروز خیلی خطرناکتره. چون امروز بلوغ زودرس داریم، غذاهای شیمیایی کمک میکنه چه؟
به بلوغ زودرس، فیلم‌های مختلف جنسی، بی‌پروایی پدر و مادر، حرفایی که نباید جلو بچه‌های کوچک بزنن، همه این مسائل کمک میکنه. رسم زندگی، سیستم زندگی امروز عوض شده. هر کسی 2 بچه داره واقعا توش مونده که چطوری محافظت ازشون بکنه.